25 می 2019 یه روز آروم توی یک پانسیون کوچیک و باصفا یه خانمی توی آشپزخونه وایساده و داره آشپزی میکنه. با حوصله و عشق داره یه بشقاب کاری خوش عطر درست میکنه. بوی ادویه‌ها توی فضا پیچیده و همه چیز به نظر عادی میاد. غذا رو توی بشقاب میکشه، یه لبخند میزنه و قبل از اینکه غذا رو برای همسر سابقش سرو کنه، یک عکس از اون بشقاب غذا میگیره. انگار که لحظه خاص رو ثبت میکنه، یه خاطره‌ای که میخواد برای همیشه نگهش داره. همسر سابقش با خیال راحت شروع میکنه به خوردن غذا، خوشحاله و خبر نداره قراره این آخرین وعده غذاییش توی این دنیا باشه. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و ترو کرایم علاقه دارید، ما هم توی این چنل فقط از همین داستان‌ها صحبت می‌کنیم. پس همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و از ویدیوهای قبلی هم دیدن کنید. بریم سراغ پرونده امروز. پرونده توی سال 2019 اتفاق افتاده در چونگجو، کره جنوبی. می‌خوایم راجع به یه خانمی صحبت کنیم به اسم گو یو جانگ. گو یو جانگ متولد سال 1983 بود. توی یک جزیره‌ای به دنیا آمد به اسم ججو آیلند. دوران کودکی، دوران تحصیلش توی مدرسه و حتی دانشگاهش رو هم توی همون جزیره گذروند. جزیره ججو یه جامعه کوچیک و صمیمیه که تقریباً همه یه جورایی با هم آشنا هستن و یا در ارتباطن. توی دانشگاه با یک آقای آشنا میشه به اسم آقای کانگ. با هم وارد ارتباط میشن، یک زوج دانشجو هم و 5 ساله که الان با هم در ارتباطن. از نظر بقیه و اطرافیانشون این زوج کاملا برای هم ساخته شده بودن. با هم سفر میرفتن، داوطلبانه خیلی کارهای خیریه انجام میدادن، خاطره های زیادی رو با هم ساخته بودن و واقعا داشتن مثل هر زوج نرمال و خوشحال دیگه زندگیشون رو میگذروندن. از یه جایی به بعد هم رابطهشون از دوستی تبدیل میشه به زندگی مشترک، یعنی با هم ازدواج میکنن، اما خیلی زود بعد از ازدواج همه چیز بینشون از بین میره. در واقع چند ماه بعد از ازدواج تصمیم میگیرن که ما باید از هم جدا شیم. توی دورانی که با هم دوست دختر دوست پسر بودن، با هم هیچ مشکل جدی نداشتن و واقعا همه چیز بینشون عالی بود. اما به محض اینکه ازدواج کردن، اختلافات خیلی شدیدی بینشون شروع شد. اولین نشونه جدی، اولین مشکل و دعوای حسابی بینشون توی هانیمونشون اتفاق افتاد. میرن هانیمون، داشتن برمیگشتن، درست توی فرودگاه بودن، آماده این بودن که برن سوار هواپیماشن و یهو گو یو جانگ به این فکر میافته که من هنوز یه سری خرید دارم که نخریدمشون و باید برم از دیوتی فری این خریدها رو انجام بدم. حالا این در حالیه که نزدیک پروازشونه، صداشون زدن و دیگه باید برن کم کم وارد هواپیماشن. به نظرش اصلا مشکل بزرگی نبود، به نظرش حالا بقیه و همسرش و همه میتونن واسش صبر کنن و این میتونه بره تو مغازه ها برای خودش بگرده و خریدهای مورد نیازش رو انجام بده. آقای کانگ چی نمیگه، میگه خرید داره دیگه، خب بذار خریدشو بکنه. چندین و چند بار توی بلندگو صداشون میزنن و دیگه آخرین باری بود که داشتن صدا میزدن. آقای کانگ حالتی شده بود که دل تو دلش نبود. الان همه مسافرا رفتن، سوار هواپیما شدن و فقط این زوج موندن. میره سراغ گو یو جانگ پیداش کنه، میگه بابا باید بریم سوار پرواز شیم و میبینه گو یو جانگ بین قفس‌های فروشگاه داره واسه خوش پرسه میزنه، میچرخه، میگرده، خیلی ریلکس همه چیزو نگاه میکنه، انگار که اصلا زمان براش مفهومی نداره. آقای کانگ میره سمتش، سعی میکنه قانعش کنه که بابا بیا بریم باید سوار هواپیما شیم، اما یهو منفجر میشه. گو یو جانگ منفجر میشه، شروع میکنه سرش داد زدن، سر جاش محکم وای میسه و میگه من تا خریدمو تموم نکنم، البته این حرفو خیلی با داد و فریاد میزنه، من تا خریدمو تموم نکنم یک قدم پامو بر نمیدارم. بعدم برمیگرده شروع میکنه بررسی کردن بقیه کالاها، انگار نه انگار که پروازشون رو دارن از دست میدن. آقای کانگ خیلی عصبانی میشه از این رفتار و میگه اوکی باشه، تو به من خریدتو بکن، بدون تو سوار هواپیما میشم. میره سوار هواپیما میشه، اما یک مشکلی وجود داشت. طبق قوانین اون زمان نمیتونست بدون همسرش پرواز کنه، پس مجدد مجبور میشه برگرده تا گو یو جانگو برداره. وقتی برمیگرده گو یو جانگ هنوز داشت برای خودش خیلی ریلکس خرید میکرد و انگار نه انگار که یک هواپیما منتظر شماست.
در نهایت هم چون هنوز خریدش تموم نشده بود پروازشون رو از دست میدن. هواپیما میره و این دو نفر جا میمونن از پرواز. این اولین بحث و مشکل جدی بینشون بود و باعث شد که آقای کانگ بفهمه این رفتار کویوجانگ واقعا نرمال نیست و اصلا آیا ما کار درستی کردیم که با هم ازدواج کردیم و کویوجانگ قبلا که با هم دوست بودیم چنین رفتاری از خودش نشون نمیداد. anyway برمیگردن سر خونه زندگی خودشون. الان تازه از ازدواجشون گذشته و هر دوشون توی دوره‌های کارشناسی ارشد و دکترا مشغول به تحصیلن. دانشگاهی که دارن میرن، درسی که دارن میخونن هزینه‌های بالایی داره. برای همین از نظر مالی خیلی وضعیتشون بد شده بود. استرس همزمان ادامه تحصیل که هر دوشون داشتن میدادن و مشکلات مالی که بینشون وجود داشت باعث شد که اختلاف‌هاشون روز به روز بیشتر شه. حالا تمام این مشکلات مالی و اختلاف‌ها یه طرف، کویوجانگ میفهمه که بارداره و الان بحث یک بچه هم بینشون هست. پس الان تصور کنیم که هزینه‌های زایمان و بزرگ کردن یک بچه و فشارهای مالی که تا الان بوده و الان باید چند برابر بشه، به هم ریختن هورمون‌های کویوجانگ و هزار تا مشکل دیگه همینجوری داره به هم اضافه میشه. اضافه شدن مشکل‌ها یعنی چی؟ یعنی بالا رفتن بحث‌هاشون، بیشتر شدن درگیری‌هاشون و استرس زیاده بینشون. کویوجانگ روز به روز بد اخلاق‌تر میشد، بیشتر و بیشتر عصبانی میشد، همش بهانه میگرفت، سر آقای کانگ یک سر داد میزد، حتی گاهی وسایل خونه رو پرت می‌کرد اینور اونور. کم کم این عصبانیت تبدیل میشه به خشونت فیزیکی. کویوجانگ وقتی میدید که دیگه نمیتونه اوضاع رو کنترل کنه به روش خودش میخواست همه چیز رو حل کنه. چندین بار وسط بحث و دعوا با آقای کانگ حمله کرد، کتکش زد و حتی یه بار با یک شیء تیز تهدیدش کرد. این دیگه نقطه تحمل آقای کانگ بود. دیگه نمیتونست این وضعیت رو تحمل کنه و سال 2016 برای طلاق اقدام میکنه. در نهایت توی سال 2017 دادگاه طلاقشون رو رسمی اعلام کرد و حضانت فرزندشون رو دادن به کویوجانگ و نه به آقای کانگ. دلیل اصلی این حضانت دادن به کویوجانگ و نه آقای کانگ وضعیت مالی آقای کانگ بود. وضعیت مالی و درآمد آقای کانگ اصلا ثباتی نداشت و دادگاه تشخیص میده که تو توانایی سرپرستی یک بچه رو نداری و نمیتونی از پس هزینه هاش بر بیای. اما این به این معنا هم نبود که اجازه نداشت بچه‌شو ببینه. طبق قانون چون پدر بایولوژیکال بچه بود حق ملاقات با فرزندش رو داشت، چندین و چند بار در طول ماه و هفته. اما مشکل اینجا بود که کویوجانگ بعد از طلاق هر گونه ارتباطی که با آقای کانگ داشت رو قطع میکنه. هر وقت آقای کانگ بهش زنگ میزد جواب نمیداد، هر وقت میومد پشت در خونه در میزد در رو براش باز نمیکرد، تمام تماسهاش میسکال میشد و الان 2 ساله که گذشته و آقای کانگ حتی یک بارم نتونسته بچه‌شو ببینه. اما آقای کانگ شخصیتی نداشت که به راحتی تسلیم شه و دلش هم خیلی برای بچه‌اش تنگ شده بود. بعد از اینکه دید کویوجانگ هیچ قصدی برای رعایت کردن قوانین بینشون نداره، تصمیم میگیره خودش هم قانونی اقدام کنه. شکایت خانوادگی ثبت میکنه، میگه که کویوجانگ نمیذاره من بچه‌مو ببینم، داره این نقص حق ملاقات پدری انجام میده. میدونید یه همچین شکایتی. و وقتی که داشت این شکایتو میبرد جلو، یه چیز عجیب تازه اون موقع میفهمه ای بابا اصلا مدتی کویوجانگ با یک مرد دیگه ای ازدواج کرده. این خبر خیلی نگرانش میکنه، نه به خاطر اینکه خیلی عاشق و دلباخته کویوجانگ بود هنوز، نه به خاطر اینکه مثلا مهر و محبتی بهش احساس میکرد، نه به خاطر اینکه میدونست کویوجانگ رفتار باثباتی نداره، آدم ناپایداریه و الان که با یک شخص دیگه ای ازدواج کرده و یک مرد دیگه ای رو وارد زندگیش کرده، ممکنه بچه بینشون قربانی این رفتارهای همسر سابقش و حتی ناپدری بچهش بشه. الان هر دوشون درگیر یه سری مسائل حقوقی شدن و کویوجانگ باید توی دادگاه‌ها حضور پیدا کنه، باید بیاد بگه که چرا نمیذاره همسر سابقش بچهش رو ببینه و این کار رو نمیکنه. 3 تا جلسه دادگاه برگزار میکنن، توی هیچ کدوم از این 3 تا جلسه حاضر نمیشه و در نهایت به خاطر غیبت‌هاش جریمه میشه. حکم نهایی دادگاه هم این بود بعد از این همه وقت که آقای کانگ باید حداقل ماهی 2 بار بچهش رو ملاقات کنه. اما هیچ کس نمیدونست این حکم قرار نیست چیز رو بین این 2 نفر حل کنه، بلکه قراره یه چیز تاریک و وحشتناک رو توی وجود کویوجانگ بیدار کنه. کویوجانگ این حکم رو قبول نداشت، میگفت عادلانه نیست، این آدم اصلا حق دیدن بچه‌شو نداره و واقعا براش غیر قابل قبول بود.
پس شروع میکنه حدود 2 هفته بعد از این حکم چیزهای خیلی عجیبی رو توی اینترنت سرچ زدن. چیزایی که سرچ میزد چیزای عادی نبود که ما روزانه بریم و چندین و چند بار همچین چیزهایی رو گوگل کنیم. چیزایی که سرچ میزد مثل این بود: مثلا تجزیه استخون، وزن استخون انسان، دوز کشنده سمهای مختلف، و این میزان سرچش بسیار گسترده بود. واقعا به صورت وسواسگونه‌ای روزها بابت این مسائل و این مطالب وقت میذاشت و سرچ میکرد. و برای همین میگم ما آدم‌های معمولی مثلا جوری نیستیم که بشینیم این چیزا رو چندین و چند روز پشت سر هم سرچ کنیم، مگر اینکه شما یک فکری توی سرت داشته باشی. به هر حال زمان کافی داشت که هر چیزی که نیاز داره رو سرچ کنه، گوگل کنه، جمع‌آوری کنه و الان وقت اجرای مرحله بعدی بود. یه روز تلفن رو برمی‌داره و یک پیام خیلی عجیبی برای آقای کانگ میفرسته. بهش میگه که میخوام یه آخر هفته خوب با هم داشته باشیم، بیا با هم یه چند وقت بریم سفر، یه مدت کنار بچه‌مون وقت بگذرونیم، به دور از تمام این تنش‌هایی که با هم داشتیم. آقای کانگم که 2 سال بود پسرش رو ندیده بود و واقعا تشنه دیدن بچهش بود، بدون لحظه شک و تردید این پیشنهاد رو قبول میکنه. ما رسیدیم به 25 می سال 2019، روزی که هیچ کس نمیدونه قرار زندگی یکی از این 2 نفر به پایان برسه. آقای کانگ بالاخره بعد از 2 سال میتونه پسرش رو ببینه. خیلی خوشحاله، خیلی هیجان زده است و گویا جانگ بهش میگه که ببین من پیشنهادم اینه بیا آخر هفته رو مثلا بریم به یک پانسیونی بگذرونیم، من اونجا رو اجاره کردم برای چند روز و بریم اونجا خانوادگی چند روز دور هم باشیم. با هم میرن به همون پانسیونی که گویا جانگ اجاره کرده بود. شب میشه و گویا جانگ میگه که بذار من شام درست کنم، غذایی که از قبل انتخاب کرده بود توی ذهنش و میدونست که بهترین انتخابشه برای اجرا کردن نقشش. در حالی که داشت کاری میپخت، یه داروی خواب‌آور قوی به مقدار زیادی رو بهش اضافه میکنه. حالا چرا کاری رو انتخاب کرده تا با این غذا همسر سابقش رو مسموم کنه؟ چون کاری به خاطر عطر و طعم قویش تلخی دارو رو کاملا میتونه توی خودش پنهان کنه. آقای کانگ بی خبر از همه چی با خیال راحت غذای مسموم رو خورد. دقایقی بعد حس سنگینی بهش دست داد. پلکاش داشت بسته میشد. احساس عجیبی توی بدنش داشت حس میکرد که بدنش نرمال نیست، یه جوریه. من تا همین چند دقیقه پیش انقدر خوابالو نبودم، پس چرا اینجوری شدم؟ اما خب دلیلش هم نمیدونست. تا چند ثانیه بعدی بیحال میشه و دیگه نمیتونه جلوی خوابش رو بگیره و توی یک خواب عمیقی فرو میره. همون موقع گویو جانگ میرسه، بالای سر آقای کانگ وای میسته، یه ذره بهش نگاه میکنه و با خشونتی باور نکردنی اولین ضربه چاقو رو به بدنش وارد میکنه. اما چیزی که انتظارشو نداشت این بود که آقای کانگ هنوز کامل از هوش نرفته بود. فکر کرده بود که الان دیگه کامل بیهوش شده، در صورتی که اینطور نبود. درسته هنوز توی یک حالت بی‌حسی و ضعف و خواب و بیدار بود، توی حالت نیمه هوشیاری بود، اما چشماشو باز کرد. از اون حالت تخت مانندی که نشسته بود افتاد، حالا تخت یا مبل، افتاد زمین، سعی کرد خودشو به در خروجی برسونه. این حالا در حالیه که همینطوری هم از بدنش خون جاری شده، خونریزی شدیدی داره، به زحمت داره خودش رو روی زمین میکشه، دستشو دراز میکنه به سمت در که درو باز کنه. اما درست همون لحظه گویو جانگ مجدد میاد سراغش و با چاقویی که توی دستش داشت چندین و چند بار دیگه به این مرد ضربه میزنه. آقای کانگ دیگه نمیتونست مقاومت کنه و بعد از چند ثانیه، در حالی که قطعاً خیلی درد احساس کرده بود، روی زمین میافته و برای همیشه بی حرکت میمونه. اما چیزی که این قتل رو خیلی وحشتناکتر میکنه اینه که پسر 5 سالشون از اول تا آخر این صحنه‌های ترسناک رو دیده بود. یه جا وایساده بود، داشت این صحنه‌ها رو تماشا میکرد و شاهد این بود که مادرش چجوری داره پدرش رو به قتل میرسونه. روز بعد یعنی 26 می، انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده، دست بچه‌شو میگیره میبره خونه پدر و مادرش و میخواسته که دیگه بیشتر از این شاهدی برای خودش به جا نذاره. میدونید تازه اونجا فهمیده بود که ای وای من چه سوتیی دادم و جلوی بچه‌م شوهرم رو کشتم. anyway بچه‌شو میبره میذاره خونه پدر و مادرش و دوباره برمیگرده به اون پانسیون. از قبل به این فکر کرده بود که من شاید به تعداد روز بیشتری نیاز داشته باشم برای اینکه جسد رو مخفی کنم و برای همین هم اون پانسیون رو تا 27 می اجاره کرده بود.
الان به زمان نیاز داشت، باید وارد مرحله بعدی کارهاش میشد، یعنی مخفی کردن جسد. گویوجانگ نه تنها از قبل فکر همه چیزو کرده بود و برنامه ریخته بود، بلکه تمام وسایل رو هم آماده کرده بود. دوربین‌های امنیتی نشون دادن که 22 می، یعنی چند روز قبل از قتل، توی یک سوپرمارکت محلی توی همون ججو خریدهای انجام داده این زن. چیزایی که خریده بود واقعا ساده و معمولی نبودن، بلکه کاملاً برنامه ریزی شده و وحشتناک بودن. داشت مردر کیت تهیه می‌کرد. لیست خریدش شامل اره، اسید، دستکش لاستیکی، نوار چسب و وسایل دیگه‌ای که فقط شما برای مخفی کردن یک جنایت استفاده می‌کنی بود. لوازمی که فقط برای یک کار به درد می‌خوره: تجزیه جسد، از بین بردن جسد. گویوجانگ 10 آیتم مخصوص برای این کارها خریده بود و 26 می حدود ساعت 12:30 ظهر وارد فاز نهایی جنایتش شد. کاری که کرد فراتر از یک قتل معمولی بود. شروع میکنه با دقت و وسواس جسد آقای کانگو تیکه تیکه کردن. بعد از اینکه بدنش رو تیکه تیکه میکنه، گوشت بدن رو از استخوان‌ها جدا میکنه. هدفش این بود که از بدنش فقط یه سری اسکلت باقی بمونه و این کار وحشیانه و بیمارگونش حدود 23 ساعت، یعنی یک روز کامل طول کشید. بعد از اینکه با دقت و وسواس بدن آقای کانگو تیکه تیکه کرد و گوشت رو از استخوان جدا کرد، در واقع بعد از اینکه کارش تموم شد، باقی مونده جسد رو داخل چمدون کرد. خیلی ریلکس از پانسیون آورد بیرون، چک اوت انجام داد. دوربینای مداربسته نشون دادن که بعد از ترک پانسیون به یه قسمت دفع زباله‌ای که اون نزدیک بود میره. اونجا 4 کیسه زباله خیلی بزرگو توی سطل میندازه. این کیسه ها حاوی بخش‌هایی از بدن آقای کانگ بودن، چون هیچ دلیل منطقی دیگه‌ای برای این حجم از زباله تو زندگی عادی یه نفر که رفته 1-2 روز تعطیلات توی یک پانسیون بمونه وجود نداره. اما چیزی که از همه وحشتناکتر بود رفتارش بعد از این قتل وحشیانه بود. بدون هیچ نگرانی یا عجله‌ای بعد از خلاص شدن از کیسه ها میره به یه سوپرمارکت، همون سوپرمارکتی که ازش خرید کرده بود چند روز پیش. وسایلی مثل نوار چسب، اسید و مواد تمیز کننده که اضافه مونده بودن رو پس میده. انگار که یه خرید عادی انجام داده بوده و حالا چیزایی که دیگه لازم نداشته رو برگردونده. فیلماش موجوده توی دوربینای امنیتی، نشون میده که نه عصبی بود، نه استرس داشت، نه عجله‌ای برای ترک محل. هیچ اثری از گناه یا اضطراب توی چهرش نبود، در حالی که فقط چند ساعت قبل داشته بدن یک آدمی که یه زمانی باهاش زندگی میکرده، آدمی که باهاش بچه مشترک داشته رو تیکه تیکه میکرده و گوشت و استخونش رو از هم جدا میکرده. این میزان از خونسردی برای کاراگاهایی که بعداً پروندهش رو بررسی میکنن ترسناکتر از خود جنایت بود. پشت چهره آروم و رفتارهای معمولی و تحصیل کرده این شخص یه ذهن کاملا ناپایدار و خطرناک پنهان شده بود. 28 می ساعت 8:30 شب وارد یک کشتی مسافربری میشه که برن به جزیره‌ای که مثلا نزدیک همون جزیره ججو بود، یک جزیره دیگه. اما هدفش سفر کردن یا دیدن جزیره جدید نبود. دور و بر ساعت 9:30 شب باز دوربین‌های امنیتی داره نشون میده که گویوجانگ از توی چمدونی که همراهش بود چند تا کیسه بزرگ سیاه در آورد، پلاستیک هایی که مشخص نبود داخلشون چیه، اما خب ما میتونیم حدس بزنیم و این کیسه ها رو دونه دونه از عرشه پرت کرد داخل دریا. خب باز به احتمال زیاد این کیسه ها حاوی بقایای بدن آقای کانگ بودن دیگه. میدونید چیز دیگه‌ای که بتونه اون موقع از کشتی توی دریا انداخته باشه وجود نداشت. برای همین کاراگاه‌ها یه جورایی مطمئن بودن که بخش‌هایی از جسد رو که نتونسته بوده توی حالا اون جای آشغالی بندازه، تصمیم گرفته که بیاره و توی آب رها کنه، جایی که دست هیچ کس بهشون نمیرسه. بعد از اینکه از اون کشتی میاد بیرون، دور بر ساعت 11 شب مستقیم میره سمت آپارتمان پدرش، یه سری ابزار برمی‌داره و باز برمیگرده. انگار که هنوز بدن و تیکه های آقای کانگ رو از بین نبرده بود و هنوز با بدنش کار داشت. این بار میخواست با ابزارهایی که آنلاین از قبل سفارش داده بود و یه سری ابزاری که از خونه پدرش برداشته بود بقیه کارش رو ادامه بده. یه سری لباس محافظ خریده بود، لباسهایی که حالا مثلا
چیزهایی مثل اسید و وایتکس و اینجور چیزا به خودش نخوره یا حتی خونی نشه. یه سری ابزار جدید داشت و شروع میکنه به از بین بردن آخرین مدارک و رد پایی که ممکنه توی مراحل تیکه تیکه کردن بدن از خودش به جا بذاره. با دقت و وسواس تمام شواهد رو از بین برد. هیچ خونی، هیچ اثری، هیچ سرنخی از خودش به جا نذاشت. بعد از ساعتها کار بیوقفه، وقتی که مطمئن شد دیگه چیزی باقی نمونده و خیالش راحت شد، بی صدا از اون پانسیون خارج شد. اما یه اشتباه کوچیک کل این نقشه وحشیانه رو خراب میکنه. برخلاف چیزی که به نظر میاد، کارشناسان معتقد بودن که کویوجانگ سایکوپت نیست. یکی از پروفایلرهای جنایی بعدها میاد توضیح میده، میگه کویوجانگ برخلاف خیلی از قاتلهای سریالی تهدیدی برای عموم مردم حساب نمیشه. در واقع چیزی که باعث شده بود که به این حد از خشونت برسه، دست به چنین جنایت وحشتناکی بزنه، وسواس شدیدش نسبت به آقای کانگ بود. رفتارهای کویوجانگ شباهت زیادی به اختلال شخصیت مرزی داشت، یعنی BPD. افراد مبتلا به این اختلال معمولاً احساس پوچی، نوسان‌های شدید خلقی و کنترل ضعیف روی رفتارشون رو دارن. این افراد به راحتی میتونن یه نفر رو بیش از حد ایدئال کنن و بهش اعتماد کامل داشته باشن، اما یهو همه چیز عوض شه و اون شخص رو به عنوان یک خائن و دشمن ببینن از یه جایی به بعد. رابطه هاشون پر از تغییرات سریع بین نزدیکی و دوری، عشق و نفرت، آرامش و خشم شدیده. همیشه با ترس از طرد شدن و تنهایی زندگی میکنن و همین احساس باعث میشه که خیلی وقتها یا گاهی رفتارهای افراطی نشون بدن. روانشناسا هم توی این پرونده معتقدن کویوجانگ به خاطر این مشکلاتی که داشته، این اختلالی که داشته و درمان نشده، در نهایت به این نقطه اوج رسیده که دیگه قتل تنها راه منه. اما خب ما گفتیم یه جا سوتی میده دیگه، یعنی این نقشه بی‌نقصی که از قبل ریخته بود و از قبل فکر کرده بود و کلی گوگل کرده بود و براش لوازم تهیه کرده بود و بلا بلا بلا، قرار نبود نجاتش بده و نمیتونست برای همیشه از چنگ قانون فرار کنه. 5 روز بزنیم جلو که پلیس به خونش حمله میکنه و همونجا دستگیرش میکنه. وقتی مامورا خونه رو جستجو کردن، تمام ابزارهایی که برای جنایت استفاده کرده بود پیدا شد و اونجا پلیسا میفهمن که اوکی، پس ما شخص درستی رو دستگیر کردیم. اما مدرک محکمتر از همه چیزی بود که توی ماشینش کشف کردن، یه پتو که لکه های خون روش بود، لکه های خون آقای کانگ. حالا پلیس چجوری سر و کله‌اش پیدا شده؟ اینقدر سریع اومده. معمولا توی پرونده های کره‌ای، ژاپنی، چینی اینا خیلی ما رو دق میدن تا بیان و بالاخره اون قاتل رو دستگیر کنن، اما الان 5 روز فقط از قتل گذشته و کمتر از 1 هفته پلیس اومده و شخص قاتل رو دستگیر کرده. همه اینا به خاطر برادر آقای کانگ بود. 2 روز بعد از قتل برادر آقای کانگ متوجه میشه که داداشش گوشیشو جواب نمیده و خیلی نگران میشه. میفهمه یه جای کار داره میلنگه. قبلا در جریان این موضوع بودش که آقای کانگ با همسر سابقش یعنی کویوجانگ خیلی با هم مشکل داشتن، خیلی با مشکل جدا شدن، سر حضانت بچه خیلی مشکل داشتن، کویوجانگ خیلی اذیتش میکرد، نمیذاشت این بچه‌شو ببینه و خب همه اینا رو میدونست. بعدش چند روز بعد شنید از برادرش که من میخوام با کویوجانگ و بچه‌مون با هم ستایی به یاد قدیما که حالا با هم خوب بودیم بریم به یک پانسیونی و بریم حالت سفر ستایی. اما درست بعد از همون سفر دیگه نه پیامی از برادرش دریافت کرد، نه تماس‌هاشو برادرش جواب میداد و نه هیچ خبری از داداشش داشت. این سکوت ناگهانی، این بیخبر بودن، این هیچی نگفتن باعث میشه که برادر آقای کانگ خیلی به شک بیفته و بدون لحظه‌ای وقت تلف کردن بره سراغ پلیس. پلیس هم سریع همون موقع با کویوجانگ تماس میگیره. ولی کویوجانگ یه دروغ خیلی مسخره تحویل پلیس میده. میگه که آره، آقای کانگو من چند روز پیش دیدم، اما سعی داشت که به من تعرض کنه اما موفق نشد و بعد فرار کرد. ولی این حرف خیلی عجیب بود برای پلیس، چون برادر آقای کانگ داشت میگفت بابا اینا خودشون به پیشنهاد کویوجانگ پا شدن رفتن سفر. بعد از اون حال مثلا این می‌خواسته به کویوجانگ تجاوز کنه. بعد خصوصیت اخلاقی برادرش رو میشناخت، میدونست داداشش از این آدم‌های، از این مردهای محترمی بود که سعی می‌کرد همه چیز رو خیلی قانونی ببره جلو و اصلا از این اخلاقایی نداشت که بخواد به یک نفری تجاوز کنه، مخصوصا به همسر سابقش. برای همین پلیس تحقیقاتش رو ادامه میده و با این حرف کویوجانگ قانع نشده بود.
ولی خب از اون طرف برادر آقای کانگ، من اسمش رو ندارم در این پرونده، خواستن که ذکر نشه و تو منابع نیاوردن، برای همین میگم برادر آقای کانگ، پدر پسر شجاعی همچین چیزی. برادر آقای کانگ تصمیم میگیره که فقط منتظر تحقیق‌های پلیس نمونه. به نظرش اگر میخواست فقط پلیس این پرونده رو ببره جلو شاید خیلی اسلو میرفت و خودش هم دست به کار میشه. اول از همه آمار اون پانسیونی که رفته بودن رو در میاره، مشخصات و اسم و آدرسش رو در میاره، میره به اون پانسیون و ازشون میخواد که تصاویر دوربین مداربسته رو بهش نشون بدن. چیزی که میبینه همه چیز رو تو این پرونده تغییر میده. میبینه تاریخ 25 می ساعت 4:20 بعد از ظهر آقای کانگ، گویوجانگ و پسرشون با هم دارن وارد اون پانسیون میشن، اما هیچ نشونه ای از خروج آقای کانگ دیده نمیشه. خب این اولین هشدار جدی بود که داشت میگفت یه چیزی درست نیست. چجوری این آدم وارد پانسیون شده ولی هرگز برنگشته؟ اما یه سرنخ عجیبتر هم وجود داشت. آخرین سیگنال موبایل آقای کانگ توی محلی دور از پانسیون، نزدیک یک منطقه خیلی اونورتر پیدا شده بود، ثبت شده بود. این یعنی یا کسی گوشی اونو برداشته برده به یه نقطه دور و یا اینکه خودش به یه طریقی بدون اینکه از دوربین ها رد بشه، بدون اینکه توی دوربین ها بیفته، پانسیون رو ترک کرده. که خب همچین چیزی ممکن نیست دیگه، چون بر اساس تحقیقاتشون اون پانسیون به جز همون یه در هیچ راه خروجی، هیچ روش خروجی دیگه ای نداشت. سرنخ بعدی ماشین آقای کانگ بود. 3 روز تمام همونجا جلوی پانسیون بدون هیچ حرکتی باقی مونده بود. حالا بر فرض که آقای کانگ یه جوری یواشکی از پانسیون خارج شده که تو دوربینا نیافتاده، بدون ماشین کجا رفته پای پیاده؟ این دیگه یه هشدار خیلی بزرگه برای برادرش، برای نیروهای پلیس و الان میدونن که ما دیگه فقط دنبال یک پرونده مفقودی ساده نیستیم، یک پرونده جنایی جدیه. تحقیقات به مرحله بعدی رسید. پلیس شروع میکنه به جستجوی پانسیون و با استفاده از تست لومینول که احتمالاً خب خیلیاتون میدونین لومینول ماده‌ایه که رد خونایی که قبلا پاک شده رو نشون میده. مقدار زیادی خون کشف میکنن. این خونا توی جاهای مختلف پراکنده بودن، روی زمین حموم، داخل آشپزخونه، کف اتاق نشیمن، روی سقف اتاق خواب و حتی توی گوشه‌هایی از خونه که با چشم عادی واقعا دیده نمی‌شدن. ببینید حجم خون چقدر زیاد بوده. الان مدارک کامله و اینجوری میشه که حمله میکنن به سمت گویوجانگ و میبرنش برای بازجویی. اما گویوجانگ تصمیم نداشت واقعیت رو بگه و توی بازجویی هم باز دروغ تحویل پلیس میده. همون دروغ این سعی داشت به من تجاوز کنه. میگه که به من حمله کرد، میخواست به من تعرض کنه، تجاوز کنه و من برای دفاع از خودم یه چاقو کنارم بود، مجبور شدم با این چاقو بهش ضربه بزنم. خب این حرف خیلی میک سنس بود. میگه بعدش هم احتمالاً این آدم ترسیده، از ترس اینکه من برم ازش شکایت کنم فرار کرده و برای همینم شماها هیچ ردی ازش ندارید. پلیس این حرفو داشته که خیلی زود از آزمایشگاه ریزالت یه سری آزمایش ها میرسه. یه سرنخ خیلی محکم که دروغ ها و صحبت های گویوجانگ رو بی‌اعتبار میکرد. یادتونه گفتیم پلیس توی ماشین گویوجانگ پتو پیدا میکنه که این پتو حاوی خون بود. خب این پتو رو میبرن برای آزمایش، میفهمن خون متعلق به آقای کانگ و توی این خون مقدار زیادی از داروهای خواب‌آور رو پیدا میکنن. این یعنی چی؟ یعنی قبل از اینکه حتی چاقویی در کار باشه، گویوجانگ برای آقای کانگ حالا توی غذا یا توی هر چیزی مواد بیهوش کننده و خواب‌آور استفاده کرده بوده و سعی داشته که این مرد رو بیهوش کنه. پس دیگه نمیتونست بگه من میخواستم از خودم دفاع کنم. این داره پرونده رو تبدیل میکنه به یک قتل از قبل برنامه‌ریزی شده. علاوه بر این وجود اون پتوی خونی داشت به پلیس این رو نشون میداد که جسد یا خود آقای کانگ برای مدتی توی ماشین گویوجانگ بوده. اما با وجود تمام این مدارک یک مشکل بزرگی وجود داره و یک چیزی هنوز حل نشده. جسد کجاست؟ و ما میدونیم پرونده هایی که جسد داخلشون نیست خیلی قراره اذیت کننده بشه تو دادگاه. اینجا بود که پلیس میره دوربین های مداربسته رو شروع میکنه چک کردن، میبینه که گویوجانگ یه سری کیسه ها رو برده انداخته مثلا توی سطل زباله، بعد سوار
کشتی شده، یه سری کیسه ها رو توی دریا رها کرده، بعدش دوباره رفته مثلا خرید کرده، اومده تو پانسیون یه سری کیسه رو دوباره انداخته دور. ولی خب آشغال ها رو هم برده بودن دیگه، یعنی از توی دریا که نمیتونستن بقیه اجساد رو پیدا کنن، آشغال ها هم که دیگه رفته بود و هیچ جسدی نداشتن. اخبار این قتل همه جا توی کره پیچیده، همه برگاشون ریخته و بهش لقب قتل بدون جسد رو داده بودن. اما یه چیز دیگه‌ای که راجع به گویو جانگ میخوام براتون تعریف کنم و پرونده هنوز ادامه داره و تموم نشده، اینه که این اولین قتل گویو جانگ نبوده و یه سری تحقیقاتی به وجود میاد تو این پرونده که نشون میده گویو جانگ به گرفتن یک جون دیگه هم میتونه مربوط باشه. گویو جانگ نه تنها متهم به قتل همسر سابقش بود، بلکه به یک قتل دیگه هم مرتبط شده بود، مرگ پسر همسر دومش. این اتفاق 3 ماه قبل از قتل آقای کانگ رخ داده، زمانی که گویو جانگ در حال زندگی با همسر دومش بوده. یه روز اتفاقی غیرقابل تصور افتاد. پسر کوچیک همسر دومش بدون جون بدنش توی خونه پیدا شد. علت مرگ خفگی، نرسیدن اکسیژن، ولی دلیل خفگی نامشخص بود. اون زمان پلیس مرگ پسر همسر دوم گویو جانگ رو یه حادثه طبیعی دونست. گفت بچه است، خب احتمالاً یه جوری خوابیده، مثلا حالا نفسش بند اومده و اکسیژن بهش نرسیده. چون پدر اون بچه هم توی بازجویی گفته بودش که صبح بیدار شده و متوجه شده که پسرش دیگه نفس نمیکشه. اما وقتی صحبت قتل آقای کانگ میشه، اخبارش همه جا میپیچه، همسر دوم گویو جانگ به شدت مشکوک شد و یک شکایت رسمی علیهش ثبت کرد با این ادعا که ممکنه همسر سابق من پسرم رو هم به قتل رسونده باشه. این رو هم بگم پلیس اون زمان خیلی کم کاری کرده بود برای نفس نکشیدن این بچه کوچیک و اینجوری بودن که خب حالا بچه است دیگه، به یه احتمالی خفگی براش پیش اومده، خب مگه میشه یه شب بچه بخوابه و دیگه صبح از خواب پا نشه؟ اما حالا دیگه نمیتونستن این کم کاری ها رو ادامه بدن، الان دیگه بحث جدی بود، پس مجبور شدن این پرونده رو هم بچسبونن بیخریش گویو جانگ و این موضوع رو هم بررسی کنن. حتی یه تئوری این وسط به وجود میاد که احتمالاً اون شب گویو جانگ همسر دومش رو با داروی خواب‌آور بیهوش کرده، مسموم کرده تا راحت‌تر بتونه بخوابه و از اون ور بره پسرش رو خفه کنه. چون همسرش به پلیس میگه من از اون شب هیچی یادم نمیاد، یه حالت بلک اوت بودم، مثلا فقط یادم خوابیدم، خیلی خوابم سنگین بود و وقتی صبح پا شدم دیدم بچه‌م خفه شده و نفس نمیکشه. اما خب این رو هم فراموش نکنیم هیچ مدرک فیزیکی این وسط وجود نداره و همه اینا احتمال، فکت نیست و بدون مدارک فیزیکی بردن یک پرونده‌ای به دادگاه واقعا کار سختیه. از اون طرف برگردیم به پرونده آقای کانگ که الان به خاطرش گویو جانگ رفته دادگاه و با اینکه جسد هیچ وقت پیدا نشد و ما توی این پرونده هیچ جسدی نداریم، اما شواهد انقدر بر علیه گویو جانگ بود که دادگاه رو شروع میکنن و میبرن جلو. 20 فوریه سال 2020 توی اولین دادگاه گویو جانگ به جرم قتل، تیکه تیکه کردن جسد و پنهان کردنش گناهکار شناخته میشه. در مورد قتل پسر همسر دومش مدرک کافی وجود نداشت و دادگاه حکم به تبرئه‌اش رو داد. خب مدرک نبود دیگه. اما برای قتل آقای کانگ حبس ابد میگیره. ولی دادستان از این حکم اصلا خوشحال نبود، به نظرش اصلا عادلانه نبود و تمام تلاشش رو داشت میکرد اعتراض میزنه به این حکم. توی جلسات بعدی اعتراض به این حکم تمام تلاشش این بود که بتونن به گویو جانگ حکم اعدام بدن. میگن حبس ابد برای انجام چنین جنایتی خیلی حبس سبکیه، خیلی حکم حبس که نه، خیلی حکم سبکیه. این آدم این مرد رو تیکه تیکه کرده و هر کدوم از اعضای بدنش رو یه جا ول کرده، رها کرده، فقط حبس ابد بگیره؟ توی دادگاه با چشمای خیس از اشک، با گریه رسما از قاضی التماس میکنه که گویو جانگ باید اعدام شه و این کارش توجه رسانه ها و میدیا رو خیلی به خودش جلب میکنه. اما خب نظر قاضی عوض نمیشه. توی دادگاه دوم همون حکم قبلی رو تایید میکنن، درخواست برای مجازات اعدام رو رد میکنن، حکم حبس ابد بدون تغییر باقی میمونه و توی این دادگاه هم باز دوباره مدارکی ارائه میشه در رابطه با اینکه گویو جانگ پسر همسر دومش رو به قتل رسونده. اما چون همش حرف و نظریه بود و هیچ
فکت و مدرک و اویدنسی براش وجود نداشت از این قتل تبرئه میشه. ولی دادستانی نمیخواست بیخیال شه. دادستانی منطقه ججو پرونده رو به دادگاه عالی کره جنوبی میبره، اما حتی دیوان عالی هم حکم حبس ابد رو تایید میکنه. میگن که به خاطر قتل آقای کانگ، تیکه تیکه کردن جسد و از بین بردن مدارک، این زن گناهکاره و باید توی زندان بمونه، اما حبس ابد و نه اعدام. یادتونه اول پرونده گفتیم یه خانومی داشت کاری درست میکرد و ازش عکس میگیره، انگار میخواست اون خاطره ثبت شه. این که از اون کاری مسموم عکس گرفته بود خیلی عجیبه و اتفاقا همون عکس هم توی دادگاه آورده میشه و بر علیهش استفاده میشه. گویو جانگ الان توی زندان، داره حبس ابدش رو میگذرونه، هیچ وقت قرار نیست آزاد شه، اما پروندهش هنوز توی کره جنوبی فراموش نشده. با اینکه چندین سال از این ماجرا گذشته، البته سالهای خیلی زیادی هم نگذشته، الان ما سال 2025 داریم ریکورد میکنیم، ولی حالا با وجود اینکه چند سالی گذشته، اما جامعه هنوز نتونسته این قتل رو هضم کنه. یادتونه اوایل پرونده گفتم جامعه‌ای که توی این جزیره زندگی میکردن خیلی همه همو میشناسن، همه با هم آشنان، یه شناختی دارن و چنین قتلی داخلش اتفاق افتاده و واقعا براشون اذیت کننده است. هنوز که هنوز اخبارش داخل رسانه ها زنده است، مردم راجع به این قتل حرف میزنن، میگن یه قاتل بیرحمی که با خون سردی تمام یک جنایت وحشتناک رو از قبل، از روزها و هفته ها قبل برنامه ریزی کرد، اجرا کرد و توی دادگاهاش بدون اینکه ذره پشیمونی توی چهرش دیده شه حاضر شد. موقعی که دیگه حقیقت راجع به قتل گویو جانگ پخش شده بود توی اون جزیره، اسمش مثل یه نفرین شده بود بین اعضای جزیره. انگار که وقتی میخواستن اسمش رو به زبون بیارن، انگار مثلا میتونی یه سری باورهایی که داشتن، انگار اسم یک شخص نفرین شده، شیطون مثلا بگم، نمیدونم، یه همچین چیزی انگار میخواستن به زبون بیارن، میترسیدن اصلا بیان کنن یا نفرت داشتن. مثلا وقتی میخواستن با هم راجبش صحبت کنن میگفتن اون زنه، اونی که این کارو کرد، اسمش رو نمیگفتن. پرونده امروز به اتمام رسید و مثل روال همیشگی که توی این چنل داریم، چند لحظه میخوایم راجع به مقتولمون صحبت کنیم. آقای کانگ یه پدر بود که بعد از 2 سال دوری با ذوق و شوق چمدونش رو بست که بره سفر، چون بالاخره میتونست پسرش رو ببینه، توی آغوش بگیره، باهاش وقت بگذرونه، اما نمیدونست که این سفر دیگه برگشتی نداره. متاسفانه ما هیچ اطلاعات شخصی از آقای کانگ نداریم تا بیشتر راجبش صحبت کنیم، اما میدونیم که برای اطرافیان و خانواده‌اش عزیز بود و یادش در دل مردم شهر زنده میمونه. متاسفانه در طول پرونده ما هیچ عکسی نتونستیم از این آقای کانگ پیدا کنیم، حتی اسم کاملش رو هم نمیدونیم و خب این سانسور کردن ها توی بعضی از پرونده هایی که مربوط به بخش آسیا هست، به قاره آسیا هست، زیاد پیش میاد و من چقدر این سانسور کردن ها رو مخمه، چقدر هرسم میگیره. اما خب یکی از عجیب ترین بودهای این پرونده از بین بردن جسد بود. گویو جانگ جوری این کارو کرد، جوری دقیق همه چیز رو از قبل برنامه ریزی کرد، جوری جسد رو تیکه تیکه کرد، آثار رو از بین برد، رد خون رو از توی اون پانسیون پاک کرد، تیکه های جسد رو مثلا برد انداختیم بر اون بر، انگار که داره روزانه این کار رو انجام میده و یک قاتل زنجیره‌ای حرفه‌ایه. میدونم در طول پرونده راجع به بچه‌ی 5 سالش صحبت نکردیم که گفتیم بچه شاهد تمام این جنایات بوده، به خاطر اینکه اطلاعات بیشتر از اونی در اختیار حالا رسانه ها و ماها نذاشتن. میدونید فقط اشاره کردن که بچهش شاهد این اتفاق ها بوده و دیده مادرش این کارها رو کرده. حالا مشخص و بچهشون هم خیلی سنش کم بود دیگه، مشخص نیست حالا اومده مثلا توی دادگاه شهادت داده، به پلیس ها گفته، ولی خب فقط در همین حد اطلاعات بود. منم در همون حد براتون بیان کردم. یه چیز ترسناکتر دیگه هم توی این پرونده برای من رفتار خود گویو جانگ بود. گویو جانگ بعد از قتلی که انجام داده بود از خودش سلفی گرفته بود، از اون کاسه کاری که درست کرده بود عکس گرفته،
میدونید حالتی که میخواد ثبت کنه نمیدونم تو غذای مسموم درست کردی برای همسر سابقت و ازش عکس میگیری قبل از اینکه این غذای مسموم بذاری جلوش تا بخوره و بمیره. و خب این دیتیلز داره به ما یک پیام روشنی درباره ذهن دارک و رفتار بیمارگونش میده دیگه. قاتلی که نه تنها از برنامه‌های قتلی که ریخته پشیمون نیست و یک لحظه هم با خودش این فکر رو احتمالاً نکرده که ولش کن، بلکه از اون کاسه مسمومی که درست کرده شروع کرده عکس گرفتن. یعنی داره لذت میبره از کاری که میکنه. اما در مورد مرگ پسر همسر دومش خیلی ها هم هنوز معتقدن که گویو جانگ مقصر بوده. گویو جانگ این قتل رو انجام داده فقط چون مدارک بر علیهش خیلی قوی نبود و اون پلیس اندونه‌ای که اول پرونده اومد دستش مرگ این بچه رو دقیق بررسی نکرد، اصلا به هیچی مشکوک نشد و همینجوری همه چیز رو رها کرد. به خاطر این چیزا مدرک کافی وجود نداشت. خب پرونده رو نتونستن به گویو جانگ ربط بدن. بعدها یک فایل صوتی ارائه میشه که حتی همسر دوم گویو جانگ هم خیلی تلاش میکنه که با این فایل صوتی بتونه کاری انجام بده اما موفق نمیشه. و توی اون فایل صوتی صدای گویو جانگ که داره توش خطاب به پسر خوندهش میگه که میدونید حالتی که انگار مثلا اذیتش کرده این بچه کوچیک و داره میگه که باید بکشمش. میدونی یه همچین حرفی میزنه ولی خب به جایی نمیرسن توی دادگاه. و گویو جانگ و وکلاش اینطوری بودن که خب هر آدمی عصبانی میشه یه حرفی میزنه، ربطی نداره که 100% ما بتونیم بگیم گویو جانگ این بچه رو کشته. همسر دومش بعد از این اتفاقها میاد جزئیات نگران کننده ای رو در رابطه با رفتارهایی که گویو جانگ داشتش با بچهش با خودش مطرح میکنه. میگه چند روز قبل از این حادثه گویو جانگ اعصابش خورد شده بود و یک شیء تیزی رو برداشته بود و تهدید کرده بود. من رو تهدید کرد، گفت بچه رو میکشم. میگه من حتی بابت این موضوع رفتم پیش پلیس شکایت کردم، گفتم زن من با یه شیء تیزی من و بچم رو تهدید کرده. ولی خب حرف پلیس اینطوری بودش که زن و شوهرها دعوا میکنن بعدش هم آشتی میکنن و اصلا موضوع مهمی نیست. این حرفو نمیخواد، حرفی که حالا زده تو عصبانیت بوده، جدی نگیر. میدونید مثل اون مثالی که ما داریم تو فارسی میگیم مثلا زن و شوهر دعوا کنن ابلهان باور کنن، یه همچین مثالی داریم. اما خب نتیجه این دعوا چی شد؟ بچه مرد. میگه حتی صبح روزی که من فهمیدم بچه‌م دیگه نفس نمیکشه و مرده، رفتار گویو جانگ خیلی عجیب بود. نه ناراحت بود، نه منو دلداری داد، نه گریه کرد، نه قصه خورد، هیچ واکنشی نداشت. به جاش سری رفت شماره چند تا از اطرافیانش رو از توی گوشیش پاک کرد و خب خیلی عجیبه چرا تو رفتی پیام ها و شماره مثلا شماره‌ای که با اونا تماس گرفتی و پاک کردی؟ مگه چی گفتی تو پیام ها به اونا؟ میگه من یه جا شنیدم که مادرش تماس گرفته بود که تسلیت بگه و داشت به خود گویو جانگ، یعنی مادر گویو جانگ داشت به خود گویو جانگ صحبت میکرد و من شنیدم که گویو جانگ پشت تلفن آروم به مادرش گفت به ما چه، بچه ما نبودش که. ولی خب برای هیچ کدوم از اینا مدرک فیزیکی وجود نداشت و اینا صرفاً حرفهای همسر دوم گویو جانگ. برای همین نتونستن توی دادگاه خیلی محکم این پرونده رو ببرن جلو. اما خب ما چی داریم میبینیم؟ ما داریم گویو جانگ رو میبینیم که هیچ احساسی نسبت به مرگ پسر خوندش نداره. ما توی اخبار میخونیم یک بچه‌ای که اصلا نمیدونیم کیه و چیه و اسمش چیه مثلا از دنیا رفته، ناراحت میشیم، یک آهی میکشیم حداقل. تو بچه همسر دومت که باش زندگی میکنی از دنیا رفته و هیچ واکنشی نداری؟ در این حد تو شلغمی؟ و این رفتار رو کجا دوباره نشون داد گویو جانگ؟ زمانی که همسر قبلیش رو کشت. برای قتل همسر قبلیش هم آقای کانگ همین طوری بود. هیچ احساسی نداشت، اصلا نگرانی نداشت. از قبلش می‌خواست این نقشه رو انجام بده عملی کنه. خیلی ریلکس زنگ زد، گفت آره میای بریم سفر، خیلی همه چی لا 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 و عالی، برنامه رو میریزه. بعد میره وسایلی که اضافه مونده بود از بین بردن جسد، یه سری وسایل باقی مونده بود، اونا رو به فروشگاه پس میده. خیلی ها هنوز باورشون اینه که گویو جانگ مسئول هر دو تا قتل بود. میگن که یک کودک کش هم هست، اما متاسفانه پرونده دیگه کشیده نشد به دادگاه. و شما چی فکر میکنید؟ نظر شما چیه؟ فکر میکنید که واقعا گویو جانگ هر دو تا قتل رو انجام داده یا حالا خیلی تصادفی 3 ماه قبلش پسر خوندش واقعا بر اساس نرسیدن اکسیژن، حالا چه جوری شو هیچ کس نمیدونه،
جونش رو از دست داده و 3 ماه بعدش هم یهو تو خونه نشسته بوده چیکار کنیم بیکاریم حالا بریم شوهر قبلیمون رو بکشیم مثلا میدونی حالت بریم بشینیم توی باری مشروبی بخوریم در همین حد عادی. برای من حتما بنویسید نظرتون چیه. نظراتتون خیلی برای من جالبه، تجزیه تحلیل هایی که انجام میدید توی پرونده ها. مرسی تا اینجا با من همراه بودید، دمتون گرم. اونایی که تا اینجا تا این آخرها با من همراهن و صحبت های منو گوش میکنن یعنی واقعا عاشقتونم. شماها انرژی اصلی منید. اصلا به عشق شماها من میشینم و ریپورت میکنم. از صمیم قلبم دارم میگم. اگر که تازه وارد این چنل شدید و پرونده های جنایی رو دوست دارید، تازه ما رو پیدا کردید و هنوز سابسکرایب نکردید، خیلی خوشحال میشم دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر دوستانی دارید که پرونده های جنایی رو دوست دارن، مثل خودتون فن ترو کرایم هستن، اطرافیانتون، هر کس، خیلی خوشحال میشم که این چنل رو بهشون معرفی کنید. شما هر چقدر جمعمون بزرگتر شه، انرژیمون برای تولید محتوا بیشتره. مواظب خودتون باشید. به زودی با این پرونده جدید دیگه میام سراغتون.